خیلی موقع به نفع یک شخص هست که وقتی که هست پولو یعنی خونه رو به اسم بچه‌هاشون بکنه یا به اسم بستگانشون بکنه که بعداً درگیر انحصار وراثت و مالیات و اینا نشن. ولی اون انجام دادن اون کار قانونی نیست. چرا؟ برای اینکه اگر اون کسی که داره این خونه رو به نامش میکنین US person هست، این برخلاف تحریم اقتصادیه. شما اجازه ندارید تایتل به اسمتون بیاد. الان بعد این خب نمیدونست دیگه اینو انجام داده بود و بعد دولت گفت خب این یه وایولیشنه. حالا خوشبختانه کاری انجام نمیدن. دیسکلوزر فایل میتونه معمولا اگر توی این شرایط هستین قبل از اینکه بخواید اقدام برای مجوز کنین شما میتونین اوفک دو تا دیویژن داره. یکی هستش لایسنسینگ که ازشون اجازه میخواین یه کاری انجام بدین که براش جواز کلی صادر نشده. یکیش انفورسمنت، یعنی مسئولیتشون اینه که بیان مطمئن بشن که همه دارن طبق این تحریم‌های اقتصادی عمل میکنن. اگه خدا نکرده کاری کردین که برخلاف تحریم‌ها بوده باید بیاین و به انفورسمنت دیسکلوزر بدین. مثل همین خیلی شبیه به این voluntary disclosure IRS، ولی بستگی به کاری که میخوایم بکنیم، به کاری که انجام شده اینا بعد میتونن پنالتی بگیرن. ولی منظور من اینه که مثلا چیزایی که ما اصلا فکر نمی‌کنیم که غیر قانونی ممکنه باشه، مثلا داشتن حساب بانکی توی ایران. خیلی از ایرانیایی که آمریکایی هستن متوجه نمیشن که داشتن حساب بانکی تو ایران برخلاف تحریم‌های اقتصادی. باز هم این یک سرمایه‌گذاری تو ایران دیده میشه. باز این بهره‌های 20% یا 4% نمیدونم ببینیم نود بانک‌ها چجوری هست اون موقع اجازه نیست دریافت کردن این بهره‌ها. این برخلاف تحریم‌های اقتصادیه. در ضمن اگه بیشتر از $10,000 توی این حساب باشه شما از نظر IRS هم غیرقانونی دارید عمل می‌کنید. بنابراین نیازی نیست که حتما از طریق وکیل این کار رو انجام بدین، ولی واقعا مطمئن باشین که میدونین دارین چی کار میکنین و اگر هم بخواین با کسی کار بکنین مطمئن باشین که اون آدم میدونه داره چی کار میکنه. خود من که من توی این فیلد هستم بعضی موقع یه چیزایی پیش میاد میگم ببین برای که قوانین پیچیده‌ای هست و به نظر من دولت جوری اینو نوشته که تو پرونده‌هایی که بخواد میتونه برداشت این قوانین به یک صورت باشه، تو پرونده‌های دیگه به یه شکل دیگه. برای حتی برای من که من مطمئن نیستم، الان 8 ساله که تخصصم فقط امور اوفکه، از موقع میگم من واقعا نمیدونم interpretive guidance از دولت میخوام یا براشون میمیسم میگم اینطوری لایسنس اگر احتیاج بدین، اگر نه یه چیزی نوشته داشته باشم که کلاینت همو پروتکت کنه. یه اتفاقی که الان داره میفته همین، خیلی‌ها دارن میرن به ایرانی‌ها میگن که یعنی به ایرانی آمریکایی US person اینجا که ما مثلا اوفکش رو براتون میگیریم. خب برای یه کاری که جواز کلی صادر شده. بعد چی میشه؟ شما وقتی که اقدام برای مجوز میکنین معمولا الان دیگه همه آنلاین این کار انجام میدن. یه آنلاین سابمیشن پروسس هستش، میری رو سایت اوفک، لایسنسینگش هستش، اطلاعاتتون رو پر میکنین، بعد آخرین صفحهش میگن هر داکیومنتی که میخواین اتچ بکنین، داکیومنتاتون رو آپلود میکنین. معمولا اون داکیومنت باید اون اقدام برای جواز باشه که آپلود میشه و بعد یه summary of application page براتون میفرستن، یه چیزی که در واقع خلاصه‌ای که آره شما در این تاریخ اینو فرستادین اطلاعات و اینا. بعد از اون حالا بستگی داره چه از سرشون شروع باشه. قبلا مثلا 24 ساعت 48 ساعت بعد یه ایمیل میفرستادم براتون که ما اینو گرفتیم، این کیس نمبرتونه، اینم اسم این پرونده هست. اینا الان یه مقداری تأخیر وجود اومده، مثلا الان 2 هفته است ما نگرفتیم کیس نمبر برای سری از پرونده. معلومه که واقعا یا سرشون شلوغه یا دارن خیلی وقت زیادی به این پرونده ها میذارن. So apparently کاری که دارن میکنن خیلی هم میگن که این شماره‌ای که کیس نمبری که میگیرن و دارن به همه میگن که ما مثلا ما برای شما اوفر لایسنس گرفتیم، اینم شماره‌شه. خیلی به ما زنگ میزنن میگم مثلا چطوری که شما به ما میگین که الان مجوز بخواید بگیرین 3 تا 6 ماه طول میکشه، ولی مثلا دفتر آقای فلانی یا خانم فلانی به ما گفتن یه هفته برای دوستم اوفکش رو گرفتن. ببینید اگه یه چیزی sounds off یعنی به نظر با عقل جور در نمیاد، probably یه جای این اشکال داره. این یعنی یه داستان یه جاش اشکال داره. من تو عمرم ندیدم یه هفته‌ای دولت آمریکا حالا هر بخشش بخواد جواب سوال یه نفر رو بده، چه برسه که اوفک بخواد مجوز در رابطه با ایران یک هفته صادر کنه. برای اینطور نیست. بعدش چی میشه؟ حالا شما اقدام کردین برای مجوز برای یک کاری که جواز کلی صادر شده. دولت اوفک چه کار میکنه؟ اوفک دیگه برای شما یه مجوز دیگه نمیده. تمام پوینتش، تمام هدف این جواز کلی هستش که دیگه بابا دیگه از ما چیزی نخواید. ما به شما گفتیم این کار قانونیه. دیگه از ما اجازه نخواید.
برای این امکان نداره برای یک کاری که براش جواز کلی صادر شده اوفک بیاد برای شما و پرونده شما هم جداگانه برای این جواز صادر بکنه. مثلا این با هم جور در نمیاد. تنها کاری که میکنه یک نامه براتون پس میفرسته. این نامه رو بهش میگن a return with no action letter. یعنی ما داریم جواب اپلیکیشن شما رو داریم با این نامه جواب میدیم بدون که کاری انجام بدیم. بعد این نامه که الان نمونهش روی وبسایت الان با هم میتونیم نگاه کنیم. این نامه میگه که شما در این تاریخ اقدام برای مجوز کردین، بعد کاری که انجام می‌خواستین بدین توش می‌نویسه چون پاراگراف اول، بعد 2 تا 3 پاراگراف قانونه، آخرش هم میگه که اگه کاری که بخواین شما انجام بدین طبق جواز کلی مجازه دولت آمریکا ما دیگه به شما جواز دیگه نمیدیم. تو این obviously وبسایت ما هستش. من هم موقع که مثل این مسئله این جواز کلی رو دیگه خسته شدم، انقدر زنگ زدم بعد یه جوری به من میگن که انگار مثلا I don't know what I'm doing که نه خانم نه این بودم بابا جان به خدا. تو یه مقاله نوشتم نمونه‌هاش هم گذاشتم که دیگه هر کسی ازتون پرسید رفتین یه جای پیشه کسی حالا حسابدار وکیل یا هر کی بهتون بگه که نه ما جواز گرفتیم یا به دوستاتون یه چیزی برگه نشون بدن، قشنگ اطلاعات درست داشته باشین بتونین بهشون نشون بدین که اینطور نیست. این پست هم مهمه رو برنامه‌اش بسیار. این اگر بریم روی بلاگمون این دومین چیز هستش. تو این خلاصه صحبتایی که الان من داشتم می‌کردم و هستش که در واقع توضیح داره میده letter with no action و اینجا اتفاقا اگرم دوست داشته باشین خیلی راجع به این جوازهای کلی که این روی وبسایتمون هم هستش. بعدم میتونم براتون هم ایمیل کنم اینا رو، ولی نه I mean take pictures obviously ولی I'm just saying که اگر خواستین میتونین از تلفنتون هم بریم روی ازان نشون بدید. ببینید این خلاصه اون قوانینی که صحبتشو کردیم برای که این دو تا اکثر ایرانیایی که میخوان پول بیارن یا پول خانوادگی که بستگانشون میخوان به صورت هدیه یا ارث براشون بفرستن یا اینکه میخوان همین خونه زمین ملکی که از قبل داشتن یا اینکه بعد از این US پرسن شدن ارث بهشون رسیده میخوان اینا رو بفروشن و بیارن. من اینا رو آماده کردم. این در واقع خلاصه قانون هستش. این برای نان کامرشال پرسونال ریمیتنس پول خانوادگی که ارتباط تجاری نداشته باشه و این بخش ITSR هستش که میگه که شما این حق قانونیتونه که این پول رو بیارید. البته چیز داره یه سری restrictions داره که اینجا میتونی خودتون بکنید. مثلا حتما باید مطمئن بشین که این پول از یک کشور سوم به حسابتون واریز میشه، از داخل آمریکا پولی به حسابتون واریز نمیشه. حالا اونو بعداً راجبش تو دیتیل بیشتری میریم برای اینکه یکی از بزرگترین سورس مشکل از پول آوردن از ایران هست وقتی که با صرافی کار میکنیم که صراف واسطه از داخل آمریکا این پول به حساب شما واریز میکنه. این خلاصه اون هستش که بعد میتونید خودتون ریویو کنید. این دومی هم اینجا هستش برای sale of property هستش. این نمونه نامه هایی که دولت میده رو باشه. Sample license. این ولی لایسنس اون return without action letter. Oh, sorry. حالا چند نفر اینو دیدین اینو این داکیومنت رو دیدین هیچ وقت نمیدونم اگر اینه که هستش که دارن حالا هنوز وکیلن حسابدارن کسی که فقط میگه من میتونم کار اوفک رو انجام میدم. ببینید اینو ما از بس سوال پرسیده شده بود خیلی اوایل اگه نگاه کنیم صحبت 2012 بود که ما اینو به اوفک دادیم. من برای دفتر خودم میخواستم برای اون خیلی وقت پیش بود اون موقع ها هم هنوز از ایران پول آوردن به الان به مثلا الان خب خیلی نمیارن. اگه یادتون باشه 2012 بود که اصلا اوفک های اصلا همه فهمیدن اوفک چیه و اگه شما بخواید پول شخصی هم بیارین باید یه سری قدم‌های برداشته بشه. همه قبل از این فکر می‌کردن که اوفک فقط مربوط به کارهای تجاری بود. بعد این خب خیلی مشکل بود برای که حالا بیا به بانک مثلا توضیح بده پول از صراف داره میاد ولی منبع پول قانونی. خب بانک‌های اینجا they think you're crazy. مثلا واسه چی پول از ایران واسه داره از ترکیه میاد، واسه داره از مالزی میاد، واسه چی $50,000 $50,000 میاد. اینقدر ما
گیر داشتیم که بخوایم اینا رو مشکل به بانک توضیح بدیم. من اون موقع رفتم از طرف دفترم اقدام برای جواز دادم برای کارهای اقدام برای مجوز نه، در واقع همین گایدنس خواستم از دولت برای نان کامرشال پرسونال ریلنس و توش نوشتم که کلاینت های من اگر بخوان از ایران پول بیارن و پول شخصی که ارتباط تجاری نداره، بانک ها پیپرورک میخوان، بانک ها سپورتینگ داکیومنتس میخوان و اینا، آیا این مجاز هست یا نه؟ یه چیزی نوشته داشته باشم. اینو برای من صادر کردم، یه کیس نمبر. اینم همون صحبتی که کرده بودیم. این خلاصه که قانون چی میگه، این نامه این میگه که در این تاریخ شما این نامه رو به ما دادین. این خلاصه قوانین هستش. این پاراگراف اینجا to the extent transactions related to the proposed transfer of funds to or from Iran fall within the scope of the general license under this section 560550 or section 560516, these transfers may proceed without further authorization from OFAC. یعنی اگه کاری که میخواین انجام بدید طبق این دو تا جوازهای کلی و سکشن‌های قوانین مجاز هست، دیگه نیازی نیستش که ما جواز دیگه به شما بدیم. اوکی، سو قشنگ این نوشته شده. سو خیلی دارن ایبی میگن از اینا اقدام دارن میکنن الان تو 2018 یا 2017 کلاینتان دارن یعنی پولای زیادی میدن برای این صحبت مثلا چندین هزار دلار. آخرش هم این برگم بهشون میدن، هیچ کاری هم انجام نمیدن. ما الان 1% بزرگ پرونده‌ای که داریم هستش با کسایی که این داکیومنت ها رو دارن و هیچ کاری هم باهاشون انجام ندادن و اون کسی که اینو براشون گرفته هیچ وقت هم بهشون توضیح نداده که مثلا چجوری قانونی از ایران پول آوردن، چه کار باید بکنید، چه کار نباید بکنید، فقط این داکیومنت رو بهشون دادن. این هم برای فروش پراپرتی. این هم مثل سلوپامین. این برای کلاینتی بود که بهتون گفتم قبل از اکتبر 2012 شما اگه می‌خواستین پراپرتی بفروشین باید لایسنس می‌گرفتین. خب ما این رو توی جولای سابمیت کردیم، قوانین تو اکتبر که عوض شد 25 اکتبر این داکیومنت رو دادن. خب ما حالا مثلا خب لایسنس پندینگ داشتیم اون موقع، سو 20 روز بعد این داکیومنت ها به ما دادن. دیگه راحت میتونستیم اینا رو به بانک‌ها نشون بدیم. ولی دیگه میگم با بانک‌ها دیگه ما خب روش کارمون رو تا موقع دیگه جا افتاده بوده، wasn't that much of an issue. ولی این برای فروش ریال پراپرتی هستش که دوباره اینجا توضیح میده. برای اینکه کسی خواست اینو به شما بده و بگه که این لایسنسه، بمیگین نیستش و بگین پولتون رو پس بده، برای اینکه already شما یکی از اینا دارین، میتونین بگین از روی وبسایت ما بهشون اینو نشون بدین. اگر لایسنس میخواین ببینین که چجوری هستش، حالا اگه میخواین کاری بکنین که خارج از چارچوب این جوازهای کلی، از جمله فروش پرسونال پراپرتی، شما میتونید زمین خونه ملک بفروشید ولی مبلمان رو نمیتونید بفروشید، وسیله شخصیتون رو نمیتونید بفروشید، طلا، جواهرات، هیچ ماشین، اینا همه لایسنس احتیاج داره. یا اگر پراپرتی به شما گیفتد شده بود وقتی که US person بودید، اون مجوز میخواد، اون موقع شما اقدام برای مجوز میکنید و یه اوفک لایسنس این شکلی هستش. Yeah, exactly. Okay, let's say the law came in 2012, okay? Now, does it apply if... Oh, retrospective. No, retroactive, no. It's, I mean, no. So الان براتون توضیح میدم. Basically, اگر لایسنس داشتین، میتونستین از اون لایسنس استفاده کنین که پول بیارین. بعد که expired میشه، بستگی به بانک داره. ما معمولاً به بانک، به اون مرکز کامپلاینس بانک اطلاع میدیم که این شما لایسنس گرفتین برای فروش پراپرتی. We never even have, well, let's say I have a house that was gifted to me, let's say, or I had it beforehand. Before this law comes around that says that, you know, you cannot get a home as a gift. آخه اگه اون موقع داشتین، اون موقع it's within the general license. یا اگه یا اون موقع US person نبودین، یا اگر هم US person بودین، هنوز لایسنس احتیاج دارین ولی وایولیشنی نیست. چون مثلا 20 سال پیش یه چیزی به نامتون بوده ولی ما خیلی پرونده اینطوری داریم. کلاینت مثلا اینجا به دنیا اومد، US person بوده ولی 20 سال پیش یه چیزی به نامش شده. خب اون تکنیکلی خارج از چارچوب این قوانینه. هنوز باید مجوز بگیرید
ولی دولت جواز رو میده و هیچ پنالتی و اینا به این تعلق نمیگیره به این ترانزکشن، برای هیچ مسئله نیستش. این یه نمونه مجوز هست. اگه ببینید که قشنگ مشخصه دیگه، یه لایسنس نمبر هست، کیس نمبر نیستش. اینجا نوشته Iranian Transaction Sanctions Regulations. اینجا قشنگ تاریخی که اپلیکیشن رو دادین رو می‌نویسه، expiration date داره، یعنی قشنگ it's a legal document که significance داره. اینجا هم قشنگ معمولاً صفحه اول پاراگراف، صفحه دوم پاراگراف اول اون چیزی کاری که می‌خواید انجام بدین رو لیست می‌کنه که شما حق دارین این کار رو انجام بدین. بعد یه سری محدودیت‌ها می‌ذاره. So as you can see کاملاً فرق می‌کنه با اون یه برگه. خیلی مهمه، میگم خیلی این مشکل به وجود آورده. So اگر می‌رین و کسی به شما بگه شما باید لایسنس بگیرید برای کاری که جواز کلی صادر شده، اون باید یه نشون دهنده بده که شاید اون آدم اونجوری که باید تخصص تو این زمینه نداره. حالا let's say یا شما لایسنس گرفتین یا کارتون طبق جواز کلی مجازه. خب حالا چی؟ ببینید فهمیدن که یه کاری غیر قانونی هستش یا نه قدم اوله. مهمتر از اون این هستش که شما باید یه جوری این پول رو وارد بکنین که همه بدونن منبعش چیه و چرا این پول قانونیه. ببینید اوفک خب این بخش دولت آمریکاست، قوانین رو پیاده کرده، ولی اوفک چه میدونه تو حساب شما چی میاد و چی میره؟ اونا که هیچ کنترلی ندارن، هیچ اطلاعاتی ندارن، مثل IRS هم هیچ اطلاعاتی نداره که شما تو حسابتون چی داره میره و چی نه. بانک‌ها اون انتیتی هستن، بانک‌ها اون کسی هستش که شما رو ریپورت میکنه بهشون. من یه صحبتی رفته بودم یکی از مأمور بانک بینک امریکا اونجا بودش تو مال فراد دیویژنش. گفت ما یه در واقع وظیفه ما خیلی وظیفه مشکلیه، به خاطر اینکه ما رو گذاشتن مسئول این در واقع ما پلیسیم، مثلا ما پلیس everybody، ما باید ریپورت بهشون بکنیم و اگه یه چیزی از دست ما در بره پنالتی‌هاش هم ما باید بدیم. یعنی واقعا هم برای همین اینقدر بانک‌ها خیلی سختگیرن، برای اینکه برای یه دلاری که پس و پیش بیاد بعد برمیگردن از اونها پنالتی میگیرن. برای همین خیلی مهمه، یه مهمترین نکته این هستش که شما که میخواین یه کاری انجام بدین بانکتون اطلاعات درست داشته باشه. پول داره از کجا داره میاد، کجا داره میره، برای چی قانونیه، شما مجوز باید میگرفتین، نباید مجوز میگرفتین، باید این اطلاعات رو داشته باشه. یکی دیگه از مشکلاتی که پیش میاد اینه که کلاینت پا میشه خودش میره تو بانک، بعد به بانک به اون آدمی که تو برانچ هست یه چیزی میگه. چند تا حالت داره، یا اون آدم مثلا شانس آوردین واقعا میدونه که داره چیکار میکنه و میدونه دقیقاً چه اطلاعاتی باید به کجای بانک ارائه داده بشه، میتونه کمکتون کنه. 98% موقعی که من دیدم یا میگن نه ما all the time پول میاد بفرستین، یا اینکه اصلا میگه او مای گاد اصلا نمیتونه پول بیاد، یه چیزی میذارن رو حسابتون. اصلا یکی بود که رفته بود اونجا فهم خواست من میخوام پول خانواده‌ام میخواد بفرسته، صحبت ایران که شد اون آدم انقدر ترسید اصلا حسابش رو فریز کرد for no reason، نه پولی اومده بود نه پولی رفته بود. بعد اینکه یه حالت سومش اینه که میگن که اوکی ما میتونیم، ولی یا اطلاعات درست رو به بانک نمیدن یا به اون مرکز کامپلاینس بانک اطلاعات ارائه داده نمیشه. مثلا میره به یه جای دیگه به بک آفیسشون ولی نه به اون بخش بانک مسئول این حواله ها هست. الان همه بانک ها یک sanctions division دارن، همشون یه بخش به خصوص برای اینکه مطمئن بشن حواله هایی که دارن میان تو حساب این کلاینت و کاستمرزاشون داره قانونی وارد میشه. ما باید این اطلاعات رو به اون مرکز کامپلاینس قبل از اینکه پولی به حساب شما واریز بشه بدیم. حالا دو حالت داریم. برای کاری که براش مجوز گرفتین خب طبیعتا خیلی راحت تره، برای اینکه به نام شما یه مجوز صادر شده، یه شماره جواز قشنگ این اکسپایریشن دیت داره، اینو میدین به اون مرکز کامپلاینس بانک، توضیح میدین که من اجازه رو دارم از دولت و بعد صرافی که میخواد پول رو برای شما بفرسته اون لایسنس نمبر رو رفرنس میکنه هر دفعه وقتی که میخواد این پول بیاد. به این ترتیب پولی که از جاهای مختلف داره میاد برای بانک خیلی واضح هستش که منبع اصلیش ایران، منتها کلاینت یا کاستمر قانونی از دولت آمریکا این اجازه رو داره که قانونی پول وارد بکنه. مشکل تر میشه وقتی که شما دارین برای طبق جواز کلی پول میارین. چرا؟ برای اینکه نمیتونین مجوز بگیرید، نه دولت به نام شما جواز صادر میکنه، نه یه چیزی به شما میده که legally protected بشین.
پول هم اگه همینطوری بیاریم به احتمال خیلی خیلی قوی این پول یا بهش پس فرستاده میشه یا میاد اینجا میتونن حسابتون رو بلاک کنن یا فریز بکنن. خیلی یعنی اتفاقای مختلف میتونه بیفته. مبلغش مهمه که چقدر باشه؟ مبلغش مهم نیست. حالا یکم اگزمپلز رو نمونه میدم. ببینید مثلا همه فکر میکنن که اگه عدد و رقم‌های کمتر بیاد بهتره، ولی اینطور نیست. خیلی به نفع همه هستش که مقدار بیشتر بیاد توی حواله، این حواله گزارش داده بشه به بانک، خیلی قشنگ بیاد از یک کشور سوم بیاد. خیلی فکر میکنن اگر ریز به حساب پول واریز بشه اصلا مهم نیست، اینا که نمیفهمن نگاه نمیکنن. ولی چرا؟ برای اینکه ببینید اولا که وقتی که شما بخواید زیر 10 تا پول بیارین، اصلا جدا از مسئله اوفر یه مشکل استراکچرینگ هست. اون کسایی که مثلا فکر میکنن که اگر بیش از $10,000 باشه این ریپورت میشه، برای ما میخوام خورد پول بریزیم، این غیر قانونیه. سو اون already flag میشه برای اون کار. دوما که حالا میرسیم به اینجا که صحبتشو میکنیم، شما وقتی که با صرافی کار میکنید و عدد و رقم‌های کم میارید، معمولا یعنی 95% اوقات از داخل آمریکا این پول به حساب شما واریز میکنن، یا مثلا نقد یا چک بانکی کسی هست یا وایر. این نوع حواله داخلی قانونی نیست تو دید دولت آمریکا. و حالا براتون صحبت میکنم که الان حالا علاوه بر غیر قانونی بودنش داره مربوط شده به موارد مختلف فراد. اوکی، برای اینکه شما که نمیدونید اون آدمی که داره این پول به حساب شما واریز میکنه کیه. بهترین حالتش یه مشتری اون صرافی که هیچ کاری نکرده، مثل شمایی که میخواین از بستگانتون پول بگیرین، این هم میخواد یه کمک خرجی برای بستگانش بفرسته که اون هم قانونیه، دلارشو به شما میده، ریالشو میگیره و مسئله پیش نمیاد. بدترین حالتش اون آدم ممکنه یه کار غیر قانونی میکنه. برای که اگه مثلا من این اگزمپل هستش، هرگز این کار نمیکنم، ولی مثلا من فرضاً داشتم یه کار غیر قانونی میکردم، خب مثلا دراگ دیلر بودم و حالا نریم بگین خانم یزدانی میگن که دراگ دیلر هستین، that's just an example. که بعد مثلا $20,000 نقد دارم، نمیدونم چیکارش کنم. خب من زنگ میزنم به صرافی تو ایران، میگم ببین من میخوام $20,000 برای مادر بزرگم کمک خرج بفرستم، اینجا کسی هست پول لازم داره؟ اونم میگه که آره، مثلا برو 5 تا توی حساب این 4 نفر بریز، منم میرم به حساب شما، به حساب شما، به حساب شما، به حساب شما $5,000 نقد می‌ذارم. از اون ور این صراف این پول به مادر بزرگ من تحویل میده، بعد پس فردا میگم که از اونجا از دبی برای من این پول بفرستن، قشنگ گیفت از مادر بزرگم پول میاد تو حساب بانکی، منم میتونم ازش استفاده کنم. یعنی پولشویی به این شکله. برای همین واقعا خطرناکه. به هیچ عنوان از داخل آمریکا هیچ پولی هرگز قبول نکنید. نه کش، نه اصلا هیچ. حالا میگم حالا که داریم روش صحبت می‌کنیم براتون مثالاشو میزنم. ما ریسنتلی کیسی داشتیم که من هیچ وقت شنیده بودم که حتما همتون شنیدین، مثلا این فرادولنت کارهای فراد مختلف، یکی مثلا مال IRS بوده، یکی برای کارنیوال کروز بوده که مثلا گفتن شما یه کروز بردین، کروز ارزشش $15,000 ولی شما باید $1,500 یا $2,000 دپازیت بدید. بریم به حساب این آدم $2,000 همین الان بریزی که ما اینجا رو برای شما نگه داریم. خب 20 نفر زنگ میزنن، یه نفر باور میکنه، بعد اون میرم مثلا شما منتظر $5,000 از بستگانتون از ایران بودید، به 4 نفر زنگ میزنن، 5 نفر زنگ میزنن، اینا میان 2,500 1,500 تو حساب شما میریزن. خب شما فکر میکنین این اون صرافی بوده که قرار بوده از ایران براتون پول بیاره، بریزه. خب پولتون رو برمی‌دارین و هیچی هم نمی‌گین، فکر نمی‌کنین که مسئله بوده. اون سر و واسطه‌ای که قرار بود اون پول رو برای شما حسابتون بریزه، اون آدم در واقع باید مثلا این 2,500 رو که میریخت به حسابتون، مثلا حالا $200 واسه خودش نگه می‌داشت. خب اون حقوق بازی کرده به این همه آدمای مختلف، گفته که این پولا بریزن، همه پول شما رو برداشته رفته. پس فردا اون آدمی که فکر کرده که کروز کارنیوال برد و دپازیت داده، میره میبینه که نه خبری نیست، اون شماره تلفنی که بهشون تلفن شده زنگ نمیزنه، ایمیل کار نمیکنه، چیکار میکنه؟ میاد به پلیس زنگ میزنه، میره به بانک، اسم شما رو میاد وسط، که تنها دسترسی فقط به شما دارن. بعد دیگه پلیس، حالا موردهای مختلف دیگه، پلیس، FBI، سیکرت سرویس یه دفعه انوالو شده که اصلا من هیچ وقت ندیده بودم، میان پولتون نگه میدارن. نهایتاً هیچ وقت عدد و رقم‌های بالا نداشتیم تا این 2 ماه پیش من هیچ وقت چنین چیزی ندیده بودم. یک کلاینتی داشتم که البته اون موقع که اتفاق براش افتاد کلاینت من نشد، بعدن که پولش رو گیر کرد اومدش همین کارو بعد رفتش پیش وکیلم بود، این آدم که رفته بود پیشش، از همین داکیومنت ها، اصلا این داکیومنت هم نبود، یه ایمیلی بهش داده بود، یعنی من نمیدونم، یه ایمیلی که
نه اسمش روش بود نه هیچ. یه ایمیلی که اون وکیل از اکانت جیمیلش با Department of the Treasury تماسی داشت، اصلا معلوم نبود مال چه پرونده‌ای بود. بهش اینو داده بود literally در برگ جیمیل پرینت اوت که این هم افکت لایسنستون، اینا خب فکر نگاه کار با انجام بدیم. خب نه اگه دلت میخواد میتونی به بانک بدی، ولی نه اگه مشکلی برات پیش اومد بعد برو اینو به بانک گزارش بده. که خب اونا چه میدونستن دیگه. میگم اونا هدفشون این نبودش که کار غیر قانونی انجام بدن. یه پول گنده‌ای هم داده بودن، رفتن پیش اون چیزی که کسی که فکر می‌کردن تخصص بود و این هم برگه بهشون داد. اونا چه میدونن کارش انجام دادن. هیچ وقت هم بهش نگفت که این پولی نباید از داخل آمریکا به حسابتون واریز بشه. سو اینا همینطوری خورد و مقدار پولشون هم کم نبود، مثلا 1 میلیون یه چیزی بود. خب یه $375,000 از یه وایر ترانسفر از داخل آمریکا براش اومد. حالا چی شده بود؟ یکی هک کرده بود توی سیستم، یه آدم دیگه بود می‌خواست برای اسکرو این پولو بفرسته برای خرید خونه. خب اینو هک کرده بودن، این وایر اینستراکشن به جای اینکه بره تو اون حساب اسکرو اومده بود تو این حساب این کلاینت. این کلاینت فکر کرد که خب این بخش پولی بوده که صراف قرار بود براش بفرسته. تا اینکه الان دیگه بعد والز لیگل اوردر اومد، پلیس اومد انواو شد، اینو گذاشتن که الان ما باید اثبات کنیم که مثلا دیگه بعد اونا اومدن پیش ما. وقتی که اینطوری گیر میکنه تنها راهش اینه که شما بگید من این پولو پس میدم، ولی خب واقعا هم it was fraud، نمیتونی که نگهش داری. من پولو پس میدم، گیلت ادمیت نمیکنم، من نمیدونستم چی شد. بعد بستگانتون برن از اون صراف تو ایران اون پولو پس نمیدن. که اون خودش هم به این سادگی نیست. میگم من هیچ وقت $375,000 ندیدم. معمولا عدد رقم‌های از $800 دیده بودم که این اتفاق افتاده بود تا مثلا دیگه ماکسیمم 7,000 8,000 اینطورا به یاد نمیارم که بیشتر از اون باشه. ولی به هرگز از داخل آمریکا پول قبول نکنید. اگه بستگانتون هر کی میخواد پول بگیره و خیلی‌ها فکر میکنن از داخل آمریکا سیف تره. اینطور نیستش. شما اگر میخواین پولی بیاد باید از یک کشور سوم بیاد. از هر کشور سومی اوکیه، از یک کشور سوم بیاد. البته الان من 2 چیز شنیدم. یکی که خود صرافای ترکیه و بانک‌های ترکیه بیشتر از $50,000 حواله نمیزنن. و بعد نمیدونم اگه شنیدین یا نه، ولی یه سری از این صرافی‌های ترکی رو توی نیویورک گرفته بودن و من بانک هیچ وقت به من مستقیما نگفته، ولی به نظر میاد که اینها این حواله‌ای که از ترکیه میاد بیشتر دارن زیر ذره میبرن. برای این اگر آپشن دارین من ریکامند میکنم که با صرافی کار نکنین که میخواد از دبی پول بفرسته، ولی خب باز هر کشور سوم بهتر از Thank you. خب می‌خواستم بگم اگه دارین pay attention می‌کنین که خوشحالم که هنوز حواستون سوالی بکنم چون من همین اخیراً مثلا هفته پیش با کسی کار کردم، اسمم نمیبرم چه کسی که من قرار یه پولی به عنوان ارث اگه فقط ببخشید نمیخوام که اینتراپتتون کنم، فقط میخوام یادآوری کنم که این در واقع یه پابلیک فورم هست، داره فیلم برداری میشه اینو برای نه میدونم فقط برای شما نه ولی هر کسی حتی وقتی که به جلسه سوال و اینا رسیدیم فقط میخوام یادآوری کنم که هر چیز رو واقعا ویگ باشه سعی کنین اصلا نه فقط برای شما، فقط یادآوری یعنی وظیفه‌مه که اینو بگم. بهتره هر سوالی دارین اگه چیزی که یه مقدار شخصی تر یا دیتیل بیشتری هست که من حتما بعدش میمونم، بعدم که میگم من در هیلز وست لیک اینجا دفتر هست، میتونیم وقت بذاریم یه وقت تلفنی بزنیم. میخوایم سوالا رو آخر بپرسیم. اوکی هست اگر وایسیم؟ I won't take too much time. من 10 دقیقه حرف میزنم و we can just start asking questions and everything. فقط چند تا چیزایی هستش که definitely میخوام کاور کنم. یه جایی داشتیم کلام باز مطرح شد که توی under general license باید بیاد گفتید که توی بانک چون ما نداریم چیزی مثل لایسنس نیست اینجا یک کمی هستش، اینجا چه باید کرد؟ دقیقاً. مهمترین قدم اینه که بانک باید بدونه که این پول از کجا داره میاد و چرا قانونیه. کاری که دفتر ما انجام میده ما مستقیما با اون مرکز کامپلاینسشون کار میکنیم. خب هر بانک یکم ریکوایرمنتاشون فرق میکنه ولی not really. basically ما میدونیم اطلاعاتی که اونا احتیاج دارن که این پولا رو ریلیز کنن. خب ما از کلاینت میگیریم به شکل سوگندنامه اینو در میاریم علاوه با یه cover letter که در تمام قوانین رو توش مطرح میکنه.
قبل از هر حواله‌ای که به حساب شما واریز میشه ما این اطلاعات رو به بانک میدیم که مثلا شما 100,000 اصلا بگیم 200,000 دلار هم که داریم 200,000 دلار داره براتون از ایران پول میاد بستگانتون داره براتون میفرسته این آدم نان یوز پرسن سورسش اینه به این دلیل قانونیه که بانک اینو بتونه ریلیز کنه توی این رگولیشن نوشته شده و اگه برین نگاه کنید توی هم نان کامرشال پرسونال ریمیتنس هم سیل اف پراپرتی توش نوشته شده که بانک ها اجازه دارن توی به گفته کلاینتشون رو حساب حرف شما این پولا رو ریلیز کنن این حق یعنی این بانک میتونه این کار رو انجام بده برای وقتی که این اطلاعات ها از قبل دارن دیگه براشون مشخص میشه که اوکی 200,000 دلاری که از دبی اومده یا از هر کجا اومده منبع اصلیش ایرانه ولی مجازه دیگه میتونن اینو ریلیز کنن اگر هم مسئله پیش بیاد خب ما از قبل داریم بهشون میگیم که این پول داره میاد بنابراین این چیزی نیستش که مثلا اگر فرضاً اون صراف برگرده یه مقدار این پول از داخل آمریکا به حسابتون واریز بکنه یا مبلغ بالا و پایین بشه ما خیلی راحت میتونیم بهشون توضیح بدیم ما که از قبل گفتیم خب این دیگه از کنترل ما خارجه میخوایم ما این پول رو برگشت بزنیم من خودم همیشه به کلاینتام میگم نگاه کنیم وقتی پول به حسابتون میاد چه جوری اومده اگه خوب پول اومده اگر از داخل آمریکا اومده بلافاصله به ما بدین که ما بتونیم این اطلاعات رو به بانک بدیم ببین مشکل هستش که ما بین دو تا کشوری که هیچ ارتباطی با هم ندارن گیر کردیم و قوانین بسیار پیچیده بی خودم پیاده کردن که وقتی که این دولت آمریکا این قانون رو نوشته هیچ وقت فکر نمی‌کنم فکر کرده که میلیون‌های ایرانی هستن اینجا که فرست جنریشن هستن سکند جنریشن هستن اصلا ربطی به دولت ایران و ایران ندارن ولی خب زندگی شاید اونجا داشته باشن بستگانشون اونجا باشه ارث بهشون اونجا رسیده خب میخوام پولشون رو بیارن اینجا خرج کنن میخوام پول دانشگاه بچه‌هاشون رو بدن میخوام پول واقعا هم آنستی ما خیلی خوب پول میاریم من اصلا انقدر از موقع از دست این بانک‌ها اینو که عصبانی میشم میگم شما از فقط دفتر من صدها میلیون دلار پول اومده فقط از دفتر من یعنی به همش هم خرج قانونی شده اینجا you guys should be thanking my clients for everything you know it's the truth ولی متاسفانه we are where we are and متاسفانه کسایی هستن که خب شاید سوء استفاده کنن از این سیستم بنابراین وظیفه ما این هستش که اولا وظیفه من این هستش که مطمئن بشم که تا اونجایی که میتونم اطلاعات جامعه در اختیار شما بذارم برای خود شما اینکه نه که احتیاج داشته باشین که من اونجا باشم یا یک کسی دیگه اونجا باشه که اگر یک کسی بخواد از حق شما کم بکنه بدونین کجا وای میسته که بدونین what your rights are قدم اول این اطلاعاتی که available باشه که من سعی خودم میکنم ما الان تازه یه روی اینستاگرام از کاری که I don't like ولی شروع کردم ویدیو گذاشتن و نمیدونم عکس گذاشتن و قوانین رو توضیح دادن و اینا برای اینکه همه میگن خب بابا بگو به فارسی بگو به انگلیسی بگو اینجا بگو اونجا بگو ما چشمی ببینیم چی میشه ولی منظورم اینه خیلی ریسورسز ما داریم اگه بریم وبسایتمون یوتیوب چنل هست میگم این مقاله ها هست این صحبت این مقاله اینجا که نوشته شده بود اینا ریسنتلی اینا رو نوشتیم من خیلی موقع مثلا به ما میگن میتونین راجع به این بنویسین مثلا اینجا که زلزله کرمانشاه پیش اومده بود خیلی‌ها میخوان بدونن اگه میخوان کمک خیریه به ایران بکنن میتونن نمیتونن شما اجازه دارین پول بفرستین به ایران ولی باید از طریق یه نان پروفیت ارگانیزیشن باشه خود شما نمیتونید همینطوری برای هر کی پول بفرستین میتونید از طریق یه نان پروفیت ارگانیزیشنی که اینجا نان پروفیت هست پول بفرستین ایران برای یک سری کارها که اگه بریم روی این لینک نوشته شده اون جنرال لایسنسش هستش این صحبت الان که شد پول از داخل آمریکا اومدن یا نه این حواله versus حواله که دولت آمریکا این کلمه حواله که به کار میبره یعنی این حواله خودمون رو گرفتن کردن حواله که یعنی این حواله های داخلی خب این یعنی ولی همون حواله مثلا ما میگیم مثلا ما پول حواله کردیم خودت که ترانسفر آره it's a حواله ولی it's an actual that's what they call it این حواله های داخلی که اینجا کسی به شما پول بده ایران ریال بگیره اینا میگن حواله اینه برای همین مثلا خیلی بعضی موقع میگن که a حواله is illegal خب yeah a حواله is illegal ولی a حواله of a پول is not illegal that means it's a wire transfer بستگی به سورسش داره so this is one of those examples که خوبه بدونیم so anyway اینا رو نوشتیم دارم سعی کنم که اینا رو به فارسی هم ترجمه کنم
منتها یکم مشکله به خاطر که ترجمه‌ای که اونجوری که دوست داشتن نبوده. فارسی منم متاسفانه اون قوی نیستش که بتونم خب حرف زدم ولی خیلی پر حرفم ولی خوندن نوشتنش یکم is different. ولی برگردیم سر سوال شما. برای کسایی که میخوان طبق جواز کلی پول بیارن باید این اطلاعات به بانکتون قبل از هر حواله ارائه داده بشه. حالا طبیعتاً شما میپرسین که من که الان با دلاری که امروز اینه فردا اونه من کجا بدونم این پولی که میاد چقدره که من به شما بگم که شما به بانک بگید. ما همه پیپرورکش رو انجام میدیم و خیلی طول نمیکشه. اولا من همیشه به کلاینتام میگم وایستین تا موقعی که بدونین پول داره آماده میشه. شما اگه 6 ماه دیگه میخواین خونه تازه میخواین بریم ببینید اگه خونتون فروش میره الان نیازی نیست ما کاری انجام بدیم. کسی هم که به شما بگه الان پولش رو بده و کارتون انجام بده اونا they're not being honest with you. شما الان احتیاج نیست کاری بکنید. ببینید میتونین اینو بفروشین اول قبل از اینکه اینجا هزینه بکنین بعد برین اونجا آماده نشد. ان شاءالله که بشه ولی آماده نشد. الکی هزینه دادین ممکن است هیچ وقت هم از اون کار نتونین استفاده کنین. خب برین اگه دیدین که معامله داره انجام میشه مثلا 2-3 هفته قبلش این پروسس رو شروع کنیم. ما این افیلیت رو براتون آماده میکنیم. این باید امضا و نوتارایز بشه به ما پس داده بشه. برای هر حوالی که میخواد به حسابتون واریز بشه ما باید این مدارک رو به بانک بدیم. و یکی از بزرگترین مشکلات الان اینه که قبلا از صرافا به سادگی میتونستن $300,000 $350,000 $200,000 بفرستن. الان طبیعتا میخوان خرد بکنن و به شما میگن که ما نمیتونیم، بانک‌ها نمیکنن. من فکر نمی‌کنم اگه دارن میارن. فکر می‌کنم بستگی داره به اون بانک واسطه‌ای که کار میکنن چی هست اون بانک واسطه. یک دوما به ضرر خودشون تموم میشه. برای اینکه با دلاری که امروز میخوابی یه چیز فردا بیدار میشی مثلا خیلی گرونتره خب صرافا هم ضرر میکنن دیگه. برای اونا خیلی ریسک کمتری اگه به شما بگم ما 50 تا میفرستیم که اون خرید و فروشی که بین هم میکنن اگه یهویی دلار بره بالا خیلی از دست ندن. ولی قبل از هر حواله ما اینو به بانک میدیم و این پروسس به بانک اینو فرستادن ما الان دفتر ما خیلی ساله داریم با این مرکز کامپلاینس بانک‌ها کار میکنیم و برای بلافاصله فرستاده میشه. اگه امروز از ایران به شما زنگ بزنن ما امروز $100,000 فرستادیم شما فقط به ما این اطلاعات رو میدین ما این برگه ها رو پر میکنیم به بانک میفرستیم بعد دیگه این میاد. حالا پس و پیشم بشه بانک مثلا میتونه به ما بگه که اوکی این انقدر بالا و پایین داره ما اینا رو ریوایز میکنیم و مجددا میفرستیم. الان صحبت همه اونا رو میکنیم یه مقداری خب طبیعتا بعضی همه چیز نامشخصه. من شخصا اینم نظر شخصی خودم از تجربه خودم. شما خودتون حتما دیدین دیگه تو این تاریخ الان مثلا 10 سال گذشته هم یه چیزی میشه پایین نمیاد دلار ولی همیشه بالا میره ولی یهویی وحشتناک میره بالا و هی میره به دیگه همه چیز داره فال اپارت میکنه که بعد دولت ایران استپس داره میخواد اینو رگولیت کنه که ما الان اون مقطع هستیم. فکر میکنم بالاخره باید به یه توافقی برسن برای که با مثلا حالا شما میخواین پولای خودتون رو بیارین دلار نیست ولی اون تاجری که مثلا کانترکت داره و اینا خب اونا هم موندن وسط. من فکر نمی‌کنم که نمیدونم باید ببینیم چی میشه ولی فکر نمی‌کنم که کاملا دلار رو بخوام ریپلیس کنن ولی در هر صورت اگر از هر کجای دنیا این تبدیل بخواد بشه به دلار و دلار به شما اینجا بخواد وارد به حسابتون بشه باید این قدم‌ها برداشته بشه اگه منبع این پول ایران باشه. اوکی خیلی مهمه. و اگر مجوز داشته باشین که خب به بانک همین مرکز کامپلاینس اون برگه‌ای که اقدام برای جواز می‌کنین و جواب رو به بانک باید به بانک بدید و اون مجوز. یه چیز دیگه هم که هستش خیلی سورپرایز میشم مثلا برای این کلاینتایی که الان دچار مشکل شدن اومدن مثلا خب بهشون میگم که خب میتونی به من نشون بدین از طرف شما که دولت این آقا یا خانم چی فرستاد؟ ندارم. این خانم اینو به ما هیچ وقت ندادن. ازتون خواهش میکنم بخواید پرونده شماست اسم شماست داره یه چیزی به نام شما از طرف شما داره میره به دولت آمریکا ببینید توش چی نوشته شده. این حق قانونی شما. هر وکیلی به شما پروندهتون رو نده اون یه وایولیشنه. هیچ کسی حق نداره به کسی پروندهتون رو نده. برای من خواهش میکنم هر کپی همه چیز رو بخونیم نگاه کنیم. اگرم خدایی نکرده مسئله پیش بیاد اقلا ما بتونیم بگیم که ببین اینا که قدم برداشتن پولم دادم رفتم پیش وکیل حالا اون وکیل نمیدونست چی کار میکنه تقصیر اونا که نیستش بتونیم این کار رو انجام بدیم. چیز دیگه هم هست مثلا خیلی از من میپرسن البته مثل اینکه الان دیگه پا گذاشتم تو سن اونقدر نمیپرسن ولی مثلا 8 سال پیش خیلی از من میپرسیدن که شما وکیلی یا سکرتری هستین
اینجا دفتر باباتونه، اینجا دفتر شوهرتونه. اما ای بابا نه مال خودم وکیلم هستم. و مثلا میپرسن اوکی مثلا پس بار رو پس کردین یا اینا. من نه it's nothing wrong. اتفاقا میخوام بگم ببینید من به من بر نمیخوره شما از من بپرسین وکیلی یا نه، چند ساله داری این کارو میکنی، تخصصت چیه؟ میگم من UCLA undergrad رفتم، USC Law School رفتم، بریم کالیفرنیا بار وب پیج نگاه کنین، این بار نمبرمه، اینم وبسایتمونه که میگه که تخصص من اینه، نگاه کنین I have years of experience این good بپرسین. من I would want to know. من میرم پیش کسی مگه ازش نمیپرسم اصلا اگر هم کسی بخواد بهش بر بخوره که دیگه یه کوچولو میگه که مثلا اینجا بالا باباته یا شوهر دیگه کم قسمتش به آدم برمیخوره ولی چیزای دیگه‌اش اوکیه. منظورم اینه که خواهش میکنم یعنی خودتون اطلاعات خودتون رو بیشتر کنین برای اینکه میدونین این همه خودتون و بستگانتون دارین ضرر میکنین با دلاری که روز به روز گرونتر میشه. برای خیلی دیگه این آخر اون چیزی که براشون مونده هست. حیف نیستش که حالا اینجا هم هزینه بکنین ولی به نتیجه نرسین یا اینکه بیاین اینجا و دوباره دوچار مشکل بشین و باید اضافه دوباره روی همه چیز پول خرج کنین تا اینو رها کنین یا اینکه این پول بیاد 1 سال بمونه تو بانک تا ما اینو درست بتونیم بکنیم یا اینکه این دلهره و دغدغه باشه که چرا نمیدونم از پلیس برای من نامه اومده. ما اون قسمت ایرانش رو متاسفانه کاری نمیتونم بکنم ولی اقلا اینجاش رو میتونیم کمکتون کنیم که اطلاعاتتون رو بیشتر کنیم که قدم درست قانونی برداریم. من فقط چند تا چیز دیگه می‌خواستم مکشور کنم که کاور کردم که مهم بودن بعدش میتونیم بریم سر سوال. یه سوالی که خیلی می‌پرسن که شما تو انتقال مثلا میتونید چیزا برای ما بفروشین پراپرتی اونا یا میتونید پول برای ما بفرستید. ببینید منی که US پرسنم و این یزدانی لو آفیسز که US انتیتی هستش ما حق نداریم تو انتقال پول دخالتی داشته باشیم. من مکسیمم کاری که میتونم بکنم و سعی کردم بکنم تازه این کارم قبلا نمی‌کردم ولی واقعا کلاینتام موندم وسط اینکه مثلا بپرسم از بستگانم از کسای نزدیکم از کلاینت‌های 7-8 سالم که دارن پول میارن که مثلا شما با چه صرافی کار کردین یا نگاه بکنم برای اینکه دیدم واقعا قانونی پول اومده و مسئله پیش نیومده. نهایتا مکسیمم کاری که میتونم بکنم اینه که بگم این از کلاینتم که نمیدونم ولی کلاینتایی داشتم که مثلا با این دفتر کار کردن یا این بلکه صرافایی هستن که در کمپانی یه نفر نیستن که فردا بتونن در دفتر رو ببندن برن. بهتره با اونا کار کنیم که اولا چیز جواز داشته باشن، جواز کاری داشته باشن، ما میتونیم چک کنیم مطمئن بشیم توی designated national list نیستن. اینا همه چیزای مهم هستش. ولی اگه کسی از داخل آمریکا داره به شما میگه که ما براتون فروش ملکتون هم انجام میدیم و پولش هم میفرستیم و اینا خواهش میکنم ازشون بخواین که جواز اوفک اصلا جواز مانی ترانسفر بیزنسشون نشون بدن. اینجا اگه شما میخواین کار صرافی انجام بدین باید جواز صرافی داشته باشین، باید لایسنس های درست از دولت داشته باشین، هم استیت لول هم فدرال لول. بعد بهشون بگین که اوفک لایسنسشون نشون بدن. برای اینکه اگه شما بخواید یک صرافی داشته باشین که دارین فاینانشال سرویسز به ایران اکسپورت میکنین باید حتما این اوفک لایسنس داشته باشن برای انجام دادن این کار. از فردا اگر دست بزنن روی صرافا ممکنه حسابای شما هم بره زیر سوال. So definitely ask for that. ولی normally people can't. یه سوال دیگه هستش که الان خیلی مثل که وبسایت و نمیدونم کنسالتینگ و اینا میخوان از ایران انجام بدن. این کسایی که تو ایران پیدا میکنن که حالت کنسالتینگ کمک بکنن کار وبسایت و اینا براشون انجام بدن. مواظب باشین شمایی که US پرسنن حق ندارین که تو ایران کار بکنین. با شما حق ندارین حتی برید پزشک باشین تو ایران، درآمد داشته باشین، حساب بانکی داشته باشین. علاوه بر اون نمیتونین importation of services، نمیتونین از خدمات یک کسی تو ایران استفاده کنین مگر که توی خیلی چیزای محدودی هست که I don't even think it یعنی it's applicable. یعنی به هیچ عنوان کارمند از ایران استخدام نباید بشه. اگر هم بخواید کاری انجام بدین اول حتما چک کنید که مدیریشور کنید اگر این بهش قانونی باشه یا نه. I know that's it. I think چیزایی که خیلی $10,000 به خونه آوردنم همیشه it's a question که من چقدر پول میتونم با خودم بیارم و ببرم. $10,000 لیمیتی نذاشته شده. شما $1,000,000 هم میتونید I don't recommend it ولی $1,000,000 میتونید با خودتون نفت بیارید، میتونید با خودتون نفت هم ببرید. ولی باید حتما این اعلام بشه. در مرز یه کاستمز فرم هست که باید پر بشه. من برای کلاینتام که بیشتر از $20,000 یا $30,000 میخوام بیارن به خاطر اینکه obviously اینجا آمریکا اونقدر فرهنگ کش نداریم دیگه، فرق میکنه مثل ایران نیستش. و وقتی که شما بگی من از ایران اومدم و یهویی مثلا
$50,000 $70,000 $100,000 البته الان میگن اصلا دلارش هم پیدا نمیشه که بخواید نقد بکنید و بیارید، ولی اگه بخواید با خودتون بیارید ما یه نامه تهیه میکنیم که سورسش مشخص بشه و چرا این قانونی رو سربرگ ما بخواید بگیم روزی که داریم میایم به دفتر ما بگیم که من دارم در این تاریخ میام که ما آگاه باشیم که خدایی نکرده روز مبادا مسئله پیش به دم مرز دسترسی به ما داشته باشه حتی اگه افتر اورز باشه. خوشبختانه هیچ وقت موردی پیش نیامده ولی میتونید هر موقع پول بیارید. خواهش میکنم اعلام بکنید، خواهش میکنم جز اون دسته نباشید که فکر کنید که نه چک نمیکنن، چک بکنن پولو میگیرن. پولم بتونیم پس بگیریم مینیمم 10% این پولو برداره. خیلی حیفه نکنید. این اعلام که شما الان اصلا میخواید یکی we could just go to the question and answer period. میخواید اول شما بعد یکی اعلامیه گفتی دقیقا همین فرمی هستش که توی فرودگاه پر می‌کنیم دیگه. درسته. که یه اعلامیه نیاز نیست. نه همونجا که بعد کاستمز که میایم بهشون درسته. ببخشید. بفرمایید. این پول واسه که بعدا مالیات داده بشه چون اعلام کردیم. نه ببینید اون برگه‌ای که پر می‌کنین و اینا به همه سازمان‌های مختلف دولت آمریکا میدن، به اوفک میدن، به IRS میدن، به Department of State میدن. ممکنه بعد IRS بیاد مثلا بگه خب این چی بوده، ولی مثلا اگه شما بگین این گیفت بوده از یه شخصی که سیتیزن و گرین کارت هولدر نبوده، تکس معمولا به اون تعلق نمیگیره. بازم با حسابدار چک کنین. بعد یه چیزی که هست که وقتی که بعد خواستیم بگین نه تو بانک بخوابونید، ما از همون نامه میتونین استفاده کنید. در بعضی موارد بانک سوگندنامه میخواد که ما میتونیم اونم براشون انجام بدیم. بفرمایید. چیزایی تازه وارد میشن، مثلا یک سال اینجا یا 2 سال اینجا یه پول پسندازی داشتن تو بانک ایران، خب اینو میخوام بیارم دیگه پراپرتی نیست که بفروشن. این پول نقد رو روزی هم که میخواستن بیان اون مدارکش رو به اصطلاح به اون آفیسرها دادن و گفتن من اینقدرم پول دارم، اینو میتونم بیارم. ببینید آره نه اگر شما مثلا اگر شما مالیات میگم بازم بحث جداست. تو مالیات من تو اونجایی که اطلاع دارم وقتی شما گرین کارت میگیرید تا یه مدت محدودی نمیدونن 1 سال 2 ساله نمیدونن وقت دارین که پولتون رو بیارین چک کنین با حساب. خب طبق قوانین اوفک 2 حالت داره. اگر شما موقعی که می‌خواستین بیاین اینو دادین مثلا به برادرتون خب که سیتیزن گرین کارت هولدر نبودش، همه چی رو به اون سپردین، گفتین من که اومدم آمریکا اینو برام بفرست، این پول خانوادگی که ارتباط تجاری حساب میشه، بنابراین دیگه لازم نیست لایسنس بگیریم. این برگه‌های کامپلاینس به مرکز کامپلاینس بانک فرستاده میشه، برادر شما از طریق صرف از کشور سوم پول براتون میفرسته. اگر این پول تو حساب بانکی خودتون هست، شما که وارد اینجا شدین یو اس پرسن دیگه، یعنی گرین کارت گرفتین یو اس پرسن شدین. معنی که باید برداشته بشه این هستش که شما اقدام برای مجوز از دولت آمریکا بکنین، از همین بخش اوفک یک اسپسیفیک لایسنس بگین من تازه گرین کارت گرفتم، این حسابای بانکی دارم، این وسایل شخصیمه. من همیشه بحث احتیاط اون ریل پراپرتی هم می‌نویسم. این ریل پراپرتی ها هم وجود داره. برای ریل پراپرتی که احتیاج به لایسنس نداریم، برای که از قبل داشتیم، ولی برای بستن این حساب بانکی یا فروش این پرسونال اسست لایسنس میخواد که جواز بگیرید. بعد خیلی راحت میتونید که پولتون رو این کار شما انجام بدید. بله. اگر با 4 نفر داریم هر کدوم $9,000 خانواده هست و هر کدوم یه فرم شده مشکلی ایجاد می‌کنه. به نظر من معمولا رو فرم می‌نویسه one per family. اگه یه خانواده هست به نظر من بهشون بگیم ما مثلا $40,000 داریم میایم نفری انقدر ولی با یه فامیلی هستیم، یعنی خیلی honestly بهشون بگید که اون آدم به شما بگه اوکی این یه فرم آره یه فرم یا اینکه نه بس you don't need to report it، یعنی ولی definitely بگیم بلکه یه خانواده معمولا یه فرمه. برای حالی دفعه بعد براتون روی وبسایت سامپل فرم رو میذارم و این قسمتش رو سرکل میکنم. همیشه معمولا میگن one per family. So if it's one per family اگه در مجموع طور که میشه دائما ما رو میبرن یه جای دیگه فرمای دیگه پر میکنیم که من گفتم که برای IRS مثلا ما اعلام میکنیم 5 نفر هم هستیم 50,000 تو 60,000 تا آوردیم برای فرمیم توی فرمی باید یه فرمی برای IRS. آره خب چه اشکال داره شما که کار غیر قانونی نکردید خب بره به IRS. اگر این مربوط به گیفت تاکسی بهش تعلق نمیگیره، اگر مربوط به ارث تاکسی بهش تعلق میگیره، غیر از اینم نباید باشه برای که شما چیزی نمیتونید حساب بانکی داشته باشه. خب آخه معمولی هیچ پرابلمی حالا میتونم کمکتون کنم. نامه از کسی که دارین میگیرین اگر تازه IRS بیاد و بگه که اینو اثبات کن که مثلا ارث just because این ریپورت میشه
اگه سورس پول احتیاج نیست روش تکس داده باشه تکس نباید بدیم روش. میدونین چی میگم؟ اگر این درسته که دیگه ببینیم داریم سوالای چیزی میپرسین دیگه حالا جدا من I don't recommend که یه فامیلی بیان برای که شنیدم کیسایی که بیشتر من اگر بودم میبینم دیگه اینا هم که دارن همه رو ابزرو میکنن میبینم بابا اینا تا اینجا رو اومدن اینجا یهویی اصلا جدا شدن میگن are you traveling by yourself حالا داری دروغ میگی and then don't do that you know یا واقعا نیارین یا بیارین بهشون آنسته بگین من نفریم نپوله یا اینکه 4 روز مختلف آره بشین جانا اندیشه طلاق میگیرم ببینید دیگه اصلا دیگه خیلی کنسرنی شده اثبات حقیقی توی بودی و ایران در حد اینکه فقط ابرازی میتونه باشه حالا مثلا یه منتقل فرد اسلامی هستش حالا اصلا حدیه معمولا داکیومنتد نیستش یک کسی به یک کسی حدیه میده این اینجا فقط ابراز ببینید اون داکیومنتی که ما میدیم یه سوگندنامه یا افیدیویته فراموش نکنید آره it's a sworn state شما دارین قسم میخورین و جلوی نورو ریپابلیک اینو امضا میکنین که حرفایی که این تو مطرح شده واقعیت داره خدایی نکرده اگه دروغ باشه میتونه بعدا از نظر اگه دروغ باشه اگر حالا با قول معروف پولینا یک دردش از یه جایی درد بیاره دو روز از یه جایی بزنه واقعاش هم وجود نداره واقعا این کسی وجود داره این وقت آدم واقعا شما از ایران فقط یه نامه داشته باشین اسم اون آدم تاریخی که این هدیه رو داده رابطه‌اش دلیلی که داده اینا رو داشته باشین بعد میدونم از طرف ایران مثلا محضری که از ما مشکلمو میگم یکی دوتا نیست حالا مثلا ایران محضر اینو محضری نمیکنه برای اینکه میگه این اصلا چیه واسه چی مثلا اینو واسه مثلا مهر بزنم میخوام من ریکامندیشنم هر جوری که تو ایران بتونی نشون بدی که واقعا این آدم بوده که اینو نوشته هر مهری هر چیزی که رسمی ترش باشه اینو نگهدارید برای روز مبادا نهایتا من هیچ وقت موردی نداشتم این 8 سال گذشته که کسی بیاد بگه این نبوده این گفت نبوده میدونی ولی از اون طرف مثلا یه کسی بیاد به من بگه که ببین نه من حالا دوستم میخوام من $1 میلیون گیفت بدم میگم اوکی دوست کیه بشه میخواد به شما اول بیا دوست منم بشه یعنی با عقل جور در بیاد در صورتی که مثلا اگه من در روز که من الان با این شرایطی که وجود داره دلش میخواد به من یه پول گنده‌ای بده خدا کنه که داشته باشه بده اون باز قابل قبول تره مثلا گیفت رو میشه مادر به فرزند آره ببینید قانون اینجا نوشته نشده که it has to be family it's a non-commercial personal gift تو در بعضی موارد واقعا بوده دوستای خیلی نزدیک یا کازن مثل خواهر میمونه من دایی خود من مثل پدر من میدونید مثلا مادرم آره of course اون خیلی چیز مادرم سیگاریان که خیلی حالا جا وقتی که نمیخوام بگم با حالم چیزا خاصی شدم صراف اصلا صحبت صراف نشه ببینید من اینا هم که به شما میگم اصلا هدفم این نیستش که مثلا بترسونم فقط میخوام بدونین که چه راههای مختلف پول آوردن هست به چی خب من یه دلیل منطقی دارم من پول برام فرستادم خب کی این کارو می‌کرد صراف می‌کرد آره ولی کی پولو به صراف میداده بستگانتون دیگه خب اون مسئله نیست الانم اگه تا الان براتون مشکلی پیش نیامده خدا کنم نیاد واقعیتش این هستش که همه حواله‌ای که میاد و که نمیگیرم خب آره ممکنه که ببینید اگر برای مصاحبه رسیدین اگه سوال فقط my family sent me money from Iran خب that's it اگر پرسیدم میگه این مربوط به اونه خب currency exchange broker اینا فرستاد موقعی که مشکل به وجود میاد این هستش که مثلا کلاینت حرفایی میزنه مثل این که
آخه تحریم because there are sanctions I can't bring money so we do it this way. خب حرفتون درسته، شما دارین میگین به خاطر تحریم‌های اقتصادی مادر من نمیتونه بره تو پارسیان و بانک آف امریکا پول بفرسته. تجربه من بوده که اون مأمور دولت برداشتش از این حرف شما این هستش که به خاطر تحریم‌های اقتصادی قانونی نیستش که پول بیاد، برای من از این کار استفاده کردم. خب به همین من همیشه میگم خیلی وارد جزئیات نشید. خب در همین حدی که آره من اینجا بودم، خانواده‌ام کمک خرج فرستاده و وکیلم حرف زدم این لیگاله، میتونم نامه بگیرم. یعنی دیگه بیشتر از اون که آخه صراف چرا این دپازیتس ها به این شکل اومدن و اینا بگو نمیدونم that's how they send money from Iran. I don't know. I have a lawyer. give a lawyer حرف بزن. worst case scenario مثلا میگه که اوکی اینو بده تا اینو اپروو کنن، یه نامه بیار یا این کارو بکنه کار بعد تماس بگیرم میتونیم که چیز کنم. ولی فکر نمی‌کنم اونا انقدر چیز بشن. They want to know که آیا شما درآمد داشتین؟ Did you file taxes? Did you do all these things? مطمئن بشن که از اون نظر. ولی دیگه به این شکل پول نیاد. برای اینکه الان خیلی مشکل‌تر شده و بانک‌ها خیلی دارن بیشتر حسابایی که فکر می‌کنم مربوط به ایرانی‌ها هست و پولایی که از ایران داره میاد و زیر ذره بین میبرن. دیگه نکنید این کارو. ولی اگرم خدای نکرده سوالی پیش اومد خودتون از طریق بانکی از هر کجا خودتون خیلی جواب ندید. با ما و یا با یه دفتر دیگه که واقعا تخصصشونه تماس بگیرید بذاریم که کمکتون کنن که خوب و درست اینو جواب بدیم. اگه یه چیزی واسه پیش بگیم میتونه که چیز باشه. نه اصلا. آره میتونه به هر عدد و رقم باشه. من سوالم این بود که خواستم ببینم این گیفتی رو که شما گفتید در سال مقدارش مشخصه میتونه چقدر باشه؟ ببینین از نظر اوفک هیچ محدودیتی رو مبلغ گذاشته نشده. برای این اوفک نوشتن نگفته که شما فقط میتونید انقدر پول بیارید در سال. خب به عنوان هدیه هیچ محدودیتی گذاشته نشده. اوفک اگر کاری که میخواین انجام بدید قانونیه میتونه هر چقدر میخواد بیارید. اگه کارش غیر قانونی $1 هم فقط بیارید. خب از نظر IRS با مسائل مالیاتی چرا محدودیت‌هایی هستش باید با حسابدار چک کنید. تا اونجایی که من میدونم محدودیت رو مبلغی که بتونید به عنوان گیفت از یک نان US person بیاد گذاشته نشده، ولی بیشتر از یه مقدار که فکر می‌کنم در سال $100,000 باشه این باید گزارش داده بشه. یه فرمی هست باید پر بشه و با IRS گزارش داده بشه. تکسی بهش تعلق نمیگیره ولی باید گزارش داده بشه. اگر گیفت در طرف US person باشه یه برای این ایزیه. US person یه محدودیتی داره، هر سال عوض میشه، بعد بپرسیم از حسابدارتون چی هستش. قانونی هستش ولی از این مقدار بیشتر نمیدونم 13 تا 12 تا 15 تا نمیدونم چیه یا بیشتر نمیدونم. if there's a limit بیشتر از اون باید gift giver باید tax بده، کسی که gift رو بده. ولی میگم اون سوال مالیاتی don't take our time because I don't know. سوال بعدی این که اگه حالا یه سوال که هر کسی یه سوال تا همه اول سوالش رو بپرسن. در مورد ملک و زمین می‌خواستم بپرسم ملکی که معامله میشه مقصد آیا همون نامه منظری کافی باید ترجمه بشه و چیز بشه که ببینیم باز هم برای مسائل مالیات خوبه با حسابدار صحبت کنیم ببینیم اونا چی ممکنه که احتیاج داشته باشن. ما برای مسائل اوفک برای کسایی که پروندهشون از طریق دفتر ما انجام دادن بزنم به تخته موردی نداشتیم که از ما بیان بگن حالا اثبات کن این چی بوده، پول اومدن و خرج کردن و قانونی بوده و اینو. تنها موردی که ما دیدیم اینه که مثلا کسایی که همونطوری پول آوردن و گیر کرده بعد گفتن که بیان اثبات کنین که این فروش پراپرتی بوده، اون موقع طبیعتا وقت میدم به شما که اینا رو ترجمه کنین. من به کلاینت‌ها میگم هر چی دارین مدارک مربوط به این معامله رو داشته باشین، نگه دارین و داشته باشین. خدای نکنه روز مبادا دولت یا بانک خواستن اون موقع ترجمه می‌کنیم و بهشون می‌دیم. بفرمایید که از دوستان ما جمله که خریدن یه مقداری آورده میدن اینا تا 2 سال هم مشکل یعنی سراغشون نیومدن. بعد از 2 سال اومدن زنگ زدن به پسرش که شما تشریف بیاد اومده پایین گفتن که از FBI شما این بریم توضیح بدی از کجا اومد که اینا بعدا دیگه رفتن وقتی دیدن ترجمه زمین اینا گفت ساختمون نگید فقط زمین اگه فروختی ترجمه‌اش رو بیارید که اینها آره دیگه همون دیگه شما نگه دارید برای روز مبادا. آره تا 5 سال اوفک میتونه بیاد تا این 6 سال IRS if I'm not mistaken again اونو مطمئن نیستم. پیپرورکتون رو نگه دارید در هر صورت نگه دارید. حالا ترجمه می‌خواید بکنید یا نکنید anyway فرصت میدن برای اینکه بخواید ترجمه بشه.
کسی که پول رو میفرسته اگه گرین کارت داشته ولی گرین کارتش باطل شده چون از این 10 سالها بوده باطل شده میتونه اون فرد اگر اون شخص قصد رزیدنسی شو دیگه نان یو اس پرسن و وقتی فوت هم کرده باشه ولی قبلش گرین کارت داشته که باطل شده الان ارث برسه دیگه نان یو اس پرسن نان یو اس یو اس پرسن یعنی کسی که سیتیزن هستش سیتیزن آمریکا هم سیتیزن هم گرین کارت هم تکنیکلی وقتی که ویزا دارین تو خاک آمریکا هستین هم هر بیزنسی که تو طبق قوانین آمریکا فرم شده آره ولی مثلا اون موقعی مطرح هستش actually this is a good point so اون کسی که ویزا داره ویزا توریستی و اینا میاد و میره اونا اونقدر چیز نیستش یعنی اونا فقط میخوام میکشور کنن شما نمیایین از اینجا کار تجاری با ایران انجام بدین مستقیما بزنس بکنین و برین خب برای خیلیا که میان اینجا با ویزا توریستی اینجا حساب بانکی باز میکنن خب نباید بانک اون حسابو برای شما باز کنه نباید این کار انجام بده ولی شما که اونجا حضور دارین تکنیکلی یو اس پرسنین سو اینا میتونن این حسابو برای شما باز کنن به محضی که از خاک آمریکا خارج میشین دیگه یو اس پرسن نیستید دیگه خب ایرانی نشنال هستین که تو ایران دارین زندگی میکنین بانک این حسابو حق نداره دیگه برای شما نگه داره و حتما شنیدین الان بانک ها proof of residency مرتبا میخوان اثبات کنین که شما مقیم اینجا هستین ویزا دارین اینجا دارین زندگی میکنین گرین کارت دارین سیتیزنین همین اگه نتونین اونا رو پروف بکنین یا اگه اونا بفهمن که شما ایران هستین حسابتون رو ریستریکت میکنه و یعنی میگن که ما این پولو پس نمیدیم و هیچ